دوتا میزنی، دوتا خمیش میزنی، دوتا یک کنی. دوتا یک. خانم متوجه شد که من پولی که دارم برای چی دارم برای جلد اگر اون پول در اضافه نکنم فروش تیکی دارم خمیل هم میزن خمیل که میزن در ضمن بعد نگاه کنید قشنگ ثبوت قشنگ مشاهده کنید قشنگ ثبوت معلومه قشنگ ثبوت معلومه بذار خیلی ثبوت نبود خیلی نکنه درست کنم خیلی ثبوت زنگه زنگه من در دیر میشم تو قاطی 300 فرانک سر بخوره اینه ولی باید بدید آروم شده این باید سر بخوره این تقریبا تا اینجا من در این سرمان رو دارم برکنم هرچی باقا میگوید که این چی بکنیم حرف بشون میدم الان آماده است واسه کوچیکه به قصد نمیرسه
شکل بعد روشن میشه طرف شکل آخر از شکل جمع ببخشید دیگه راحته میشه؟ من داره ولی آره میشه خب یه امتحان بکنیم بگیم شد بکنیم یه بنده خدایی ولی دیگه نشسته بود شاطر بودی اگر روزی 8 کیلو پختن روزی 12 کیلومتر راه میره همین مسیره 12 کیلومتر به شاطر موندرات از اونجا میان دستگاه میندازن به حالت حرارت تنور به ما سختی کار تعلق میده فقط ما و شاطر نه از برداشت میان سشات خانم میان دستگاه میارن حرارت میسنجن تعریف میکنن که بله ولایت حرارت خونی درست کنن ولایت حرارت بالا سختی کار ما تعلق میده مثلا من خودم از 10 سال سختی کار استفاده کردم اونور اومده و اونجا شد 598 من این زمان شاکر شدم هم 68 دو سال شاکریات کردم 70 هم شروع کرد به کار کردم sen yavaş bakın. Umar, ben de bir gördüm. Hadi bakalım. دوستش یه عکس بگیریم تمام ایران ساده 5 تا بیشتر بخونن دیگه دکتر مثلا همچین دیدم که نگه داریم من شما با هم یه عکس بگیریم با ایشان ولی جدید نه اینکه تمام قشنگ بگیرم قشنگ با تمام بدیم همین رادیو